در این شهری پر از فریاد بیسود، میانی برف و باران، آتش و دود، میانی خنده های گریه آلود، به یک لحنی درودی پرز پدرود، تو میدانی تو شاعر بودنم را. مرا حقگو یک رو میشناسی، به یک رو به یک خو میشناسی، مرا حتی تو از بو میشناسی، مرا از من تو نیکو میشناسی. تو میدانی تو شاعر بودنم را، تو میدانی غمی فرسودنم را، به خاک پای تو سرسودنم را. تو میدانی فرح افزودنم را، تو خوانی قصه آسودنم را. تو میدانی تو شاعر بودنم را، تو میدانی تو شاعر بودنم را. گناه کردم که خداوند اینقدر عشق نفرت آور رو برایم آفرید. چرا با این محبت عاری از لذت عذابم می‌دهد؟ برام خیلی باعث تأسف است که نتوانستم موفقیت ها رو به دست بیارم بجز بدبختی ها. میدونم برایت هیچ کس نیستم، اما خواهش میکنم فراموش نساز که تو برایم همه کسی. آخر خیال های شیرینت مرا وادار میسازد امید به فردای زندگی دروغ ببندم. نمیدونم چرا دوستت میدارم، عجیب است. آخر ببین باره هم یاد ندارم مرا با لحنی شیرین صدا کرده باشی، باره هم سخن شیرینم نگفته ای. نبود لحظه ای که نوازشم کردی. پس چرا دوستت میدارم؟ گاه میشود لحظه ای که تصمیم میگیرم دوستت نمیدارم. خیالهای زیاد گرد نظرم چرخ میزند. نخود نفری که حداقل باره هم یادش نمیآیم، برایش هیچ اهمیتی ندارد من کیم، باز دوستش میدارم. نه، او دیگر برام هیچ کس نیست. من او رو نمیشناسم، ولی افسوس، باز هم افسوس که قلبم را فریب داده نمیتوانم. نمیخواهم بیشتر از این اذیت بکشم، به خدا نمیخواهم. من خیلی زیاد میترسم که در نیمه راه زندگانی با این عرف و عادتم سخت حیران میشم و بعد از چندین روز و ساعتی با هم نشستن ها در این خود دور میمونم از شاهراه تو. باز تو را از دورهای دور یاد میارم، باز به یاد حسن ناتکرارت تکرار و تکرار خواهم ساخت. تسلای دلم انا همان راه و رسم تو با بیقراری راه پاییدن است. تا باقی بودن نفسم خواستگار فراموش کردنت نیستم، گرچند دوری از نظرم. سخنهای از زبان شیردارت شنیدم، هر لحظه گوش و قلبم را نوازش میکند. اگر عمری دوباره از فیض دیدارت خداوند ببخشدم، خیلی نیاز داشتم چشمانم را مقابل چشمانت نگه دارم تا لحظه جسم و روحم آرام گردد. من تا آخرین نفسم دامنگیر تقدیرم. چرا منو به جای آن نفری که دوستش میدونی نموفرید؟ چرا آخر؟ چرا؟ از فرجام میترسم، به خدا میترسم. ناخون تقدیر را نباید گذاشت که تاری سازی ما را کنده کند. میدونم که خیلی سخت است در نیمه راه ناهموار رو طی کردن، اما چی اهمیت دارد که فصل نظر ما روی بهار رو نمیبیند؟ آخر چرا میگذاریم که برای ره ما خار و خس روید؟ چرا بال و پرمان را از قفس بیرون نمیسازیم؟ چرا دایره عمر دروغ را با وجود دروغ بودنش تنگ نگه میداریم؟ چرا در شست حیله و نیرنگ ما را داشتند؟ بیا گاهی هم باشد زیر موج پرتغیان زندگی قدم زنیم. میشد لحظه مهر خاموشی را در زبانم میزنم. باعث تعجب است که قدرت محبت اینقدر بزرگ است میتواند در تمام قفل و گره ها را گشاید. برایم خیلی ارزنده ای.